خبر که خبر خوشحالی برد پرسپولیس مقابل اشارجه امارات که واقعا عالی بود. انتقام اون بازی رفت که دو شده و واقعا یه سری حرف عجیب هم داشت گرفت و پرسپولیس مقتدران صدرنشین شد. تنها تیم صدرنشین بین تیم‌های ایرانی بود که تو مرحله قبلی حضور داشت و انشالله با امید خدا فردا شب با اسد قطر بازی داره. اما پیش از اون در روز اول مرحله بازی هشتم امشب ساعت 5:10 دو تا تیم الاهلی از شباب امارات و الاهلی عربستان بازی دارن و ساعت 9:21:15 اولین نماینده ما استقلال ایران مقابل حریفش پاختاکور ازبکستانه. شاهین عزیزم یه نکته از کنم که استقلال مقابل تیم‌های ازبکستانی تا حالا 12 بار بازی کرده و 6 بار برد، 6 تساوی، 3 باخت و مقابل همین پاختاکور یه برد 4-2 رو سال 90 آخرین بار تجربه کرده و امید هست که پاختاکور رو شکست بده و آقای هوسترا مربی هلندی تیم پاختاکور هم گفته که استراحت بیش از حد استقلال هم خوبه برای ما هم بد و اینکه اون دو تا بازی که ان شاء الله که میبره. آره از استقلال گفتی اجازه بده از رفیق خوبمون که دیروز دچار حادثه شده آره بگیم. امیرحسین صادقی عزیز که متاسفانه تصادف کرده، بسیار هم حادثه دیده، خیلی باید براش دعا بکنیم. امیرحسین صادقی عزیز، امیرحسین جان ان شاء الله که زودتر خوب میشی. دیروز عکسش رو تخت بیمارستان که دیدم خیلی ناراحت شد. خیلی خوب، دم شما گرم. دم شما هم گرم. میگم مایه افتخار این دو تا تیم و یه عکس افتخار استقلال و پرسپولیس هر دو تا تیم. یه عکسی شاهین عزیزم، اینقدر این عکس توی فضای مجازی دست به دست شد. عکس چی بود؟ عکس مادر عیسی آل کثیر بود، موقعی که گلزنی کرد پسرش برای اولین بار، یکی از گلزنان خوب فوتبال باشگاه کشورمون به حق خودش رسید. همین عکس شاهین عزیزم پای تلویزیون مادر عیسی آل کثیر که خدا همه مادرها رو حفظ کنه. ضربه سر خوشگلی زد عیسی آل کثیر و نشون داد. فرشاد پیوز هم راجبش گفته که این آغاز یک راه طولانی برای عیسی. آقا پس اون قرار داده که میگفتیم حله، الان دیگه با این گل حله. اون قرار داده که با این گل حله، چون ایرانی ها رو خوشحال کرده واقعا. دمش هم گرم، دم همه پرسپولیسی گرم و انشالله که هم پرسپولیس فرشاد مقابل اسد، هم استقلال مقابل پاختاکور امشب مایه هر دو تا تیم. خیلی